بسم الله الرحمن الرحیم. به سلسله دروس استاتیک خوش آمدید. امروز میخوایم در این ویدیو باز در مورد حاصل ضرب چلیپا یا کراس پرودکت میخوایم صحبت کنیم. قسمی که ما در ویدیوهای قبلی صحبت کرده بودیم که حاصل ضرب که است به دو نوع است. یکیش که است حاصل ضرب نقطه‌ای میگن و دیگهش حاصل ضرب چلیپا. البته در وکتورها که است ما بازم میگم براتون که دو نوع حاصل ضرب داریم. یکی حاصل ضرب به نام دات پرودکت میگه و دیگهش حاصل ضرب کراس پرودکت. حاصل ضرب دات پرودکت که در ویدیو قبلی خوانده بودیم برای ما چی میته؟ برای ما یک قیمت میته، یعنی به شکل اسکالری میشه بیان کنیم. دو وکتور میشه به شکل چی بیان کنیم؟ به شکل اسکالری را ضرب کنیم. میره میگه دات پرودکت. و حاصل ضرب چلیپا یا حاصل ضرب کراس پرودکت که است این برای ما وکتور سومی را وجود میاره. وقتی دو وکتور ما ضرب کنیم در اینجا برای ما وکتور سومی وجود میاره. وکتور یعنی به شکل وکتور این برای ما جواب از این میبراید. قسمی که در ویدیوی گذشته گفتیم موارد استعمال حاصل ضرب نقطه‌ای یا حاصل ضرب دات پرودکت گفتیم که در کار استفاده میشه. مثلا میتونیم دو مرتسما رو پیدا کنیم، میتونیم زاویه بین دو وکتور رو پیدا کنیم. اون موارد استعمال دات پرودکت. اما در کراس پرودکت یا هم کاست در بخش انجینری، در بخش فیزیک، در بخش ریاضیات زیاد استفاده میشه و همچنان زیادتر موارد استعمالش کاسته ای مومنت استفاده میشه یا مومنت یا موتور کاسته و دیگه حرکت های دایروی ما میتونیم توسط حاصل ضرب چلیپا حلش کنیم. میره قسمی که حالا شما در این شکل میبینین ما یک وکتور داریم به رنگ آبی که وکتور A میگیم و یک رنگ سبز داریم وکتور B. میخوایم که A کراس B را پیدا کنیم یا A چلیپا B را پیدا کنیم یا A ضرب B را میخوایم پیدا کنیم، یعنی حاصل ضرب کراس پرودکت میخوایم ما پیدا کنیم. وقتی که تا ضرب شود برای ما چی را میته؟ برای ما وکتور سومی را میته. اون وکتور سومی با می مستوی که A و B قرار داره وکتور سومی که است باید تا همیشه عمود می باشه. و اینجا که حاصل ضرب که است ما از قانون دستراست استفاده میکنیم، یعنی همون انگشت کلام ما که به هر طرف که آمد اگر به محور مثبت آمد او را ما مثبت میگیریم، اگر به محور منفی آمد او را ما منفی میگیریم. قسمی که شما میبینید A ضرب B ما کردیم یک وکتور سومی به رنگ سرخ با وجود آمد. اینجا میبینید که به رنگ سرخ این وکتور با وجود آمد. C مساوی میشه به A ضرب B. هر چقدر کمی وکتورها کلان شده بره این وکتور سرخ ما یا نتیجه شون کلان شده میره. این گس به زاویه تو با دارد چقدر زاویه زیاد شوه اما برای ما مقدارش زیاد میشه و هر چقدر زاویه کم شوه اما مقدارش کم میشه. یعنی این سرچپه دات پرودکت است. به این شکل اگه این طرف باشه در این شکل برای ما دو وکتور داده، وکتور A و وکتور B داده. میخوایم که A ضرب B را پیدا کنیم، یعنی میخوایم که A کراس B را پیدا کنیم یا A ضرب B را میخوایم پیدا کنیم. این مساوی میشه به A ضرب B که است دو چی داره، یکی است مقدارش است یعنی مگنیتودش است مقدارش چی میشه و دیگهش که است جهتش. به خاطر این وکتور است، وکتور هم مقدار داره هم جهت داره. خیلی A ضرب B مساوی میشه به C. فرض کنید این وکتور C باشه. وکتور C ما که است هم مقدار داره و هم جهت داره. حالا چی میکنیم؟ میخوایم که مقدارش رو پیدا کنیم. مقدار از این فرمول پیدا میشه که A مقدارش B مقدارش با ضرب ساین تیتا. به این شکل یکی است برای ما مقدارش نشان میده. مقدار از این وکتور C را نشان میده. یعنی در اینجا که میبینین این وکتور ما که است این مقدارش که است AB ضرب ساین تیتا میشه. در دات پرودکت چی بود؟ کوساین تیتا بوده و اینجا که است ساین تیتا است. دیگه جهتش که است به این شکل نشان داده میشه که وکتور A ضرب وکتور B مساوی میشه و این رقم میتونیم نشان بدیم که AB ساین تیتا. بازی رو میتونیم که جهتش به این شکل نشان بدیم به شکل UC، یعنی وکتور واحد C. به این شکل میتونیم که جهت زیر نشان بدیم. اینجا ببینید جهت C به طرف بالاست. این وکتور واحدش ما چی دادیم؟ UC، یعنی یونیت وکتور اف C دادیم. به این شکل دیگه است جهتش نشان میده بر ما. در کراس پرودکت برای ما جهت بسیار مهم است و جهتش از چی پیدا میکنیم؟ از قانون دست راست. اگر انگشت مشست ما کس به طرف مثبت محورات رفت او را ما مثبت میگیم، اگر به طرف منفی رفت او را ما منفی میگیم. در اینجا براتون تشریح میکنم. در این شکل میخوایم که وکتور A را ضرب وکتور B کنیم. چی میکنیم؟ مو چهار انگشت ما را همین وکتور A را طرف وکتور B چی میکنیم؟ تمام میتیم، یعنی انگشتای خود
وکتور A را طرف وکتور A B تاو میتیم. وقتی تاو که بتیم امی انگشت شست ما به طرف چی میه؟ به طرف بالا میه. امی انگشت شست ما خودش نتیجه از وکتور A ضرب 20 یعنی وکتور C وجود میه. امی خود انگشت ما کست جهتش به طرف بالاست. این می خود انگشت ما کست وکتور C وجود میاره یعنی اصل ضرب A B مساوی میشه به وکتور C. و این دو تا کست وکتور A وکتور B در مستوی قرار داره اما وکتور C کست در مستوی که بالای از این مستوی پایین کست عمود است این قرار داره. همیشه یعنی AB مستویش با وکتور C عمود می باشه. ای گفتم که پیشتر گفتم که ای در چی کار میه؟ زیادتر در مومنت و حرکت‌های دایره‌ای کار میه که وقتی که حرکت‌های دایره‌ای می باشه ما میتونیم که می وکتور C رو پیدا کنیم و نتیجهش رو پیدا کنیم. و همچنان در اینجا اگه ما ببینیم اینجا چی تشکیل میشه اگه وکتورها رو چی کنیم به این شکل امتداد بدیم به این موازی به بی رسم کنیم به این شکل و همچنان با این موازی رسم کنیم. اینجا شما ببینید که یک متوازی لزلا تشکیل میشه به این شکل یک متوازی لزلا تشکیل میشه. این قیمت AB ساین تیتا کسته این بر ما مساحت متوازی لزلا را نشان میده یعنی AB ساین تیتا ای بر ما مساحت متوازی لزلا را نشان میده به این شکل. این شده یک اصل ضرب کراس پرودکت یا اصل ضرب چلیپا. دیگه یک چیز بسیار مهم است که A وکتورش چلیپا B وکتورش ای خلاف است با B وکتور ضرب A وکتور. این که همیشه فکر داره بگیرین ما نمیتونیم اصل ضرب چلیپا جای وکتورها رو تغییر بکنیم به خاطر که اگر ما A ضرب B را کنیم در اینجا میبینیم که انگشتای خود به طرف B ما در میتیم وکتور A را به طرف B میبریم و نتیجه چی میشه؟ 60 ما به طرف بالا میاد. این شکل که میبینید 60 ما به طرف بالا میاد یعنی به طرف مثبت زید میاد. اگه میخوام ما زید بگویم این به طرف مثبت زید میاد. اما در پایین ببینید که وقتی B را ضرب A میکنیم یعنی B را طرف A میاریم و انگشت ما طرف چی؟ طرف پایین میاد یعنی در اینجا کسته این به طرف انگشت 60 ما به طرف جهت پایین میاد یعنی اینجا که پایین آمدی چی میشه؟ منفی یعنی این خلاف است. این رقم نشته کردن میتونیم که وکتور A کراس وکتور B این مساوی میشه با منفی B وکتور کراس A وکتور به این شکل. یس اما در دات پرودکت و مشکل نیست میتونیم که جهتایشون تغییر بدیم. ما میتونیم فرمولای زیر به دو شکل نشته کنیم یکی به شکل اسکالاری نشته کنیم به شکل اسکالر به این شکل اسکالاریش رقم است که میتونیم ما مقدارش چه رقم پیدا کنیم مقدارش به این شکل نشته کنیم که وکتور A کراس وکتور B مساوی میشه با A مقدارش ضرب B مقدارش ضرب ساین تیتا. به این شکل میتونیم که چی رو نشته کنیم به شکل اسکالاری نشته کنیم. باز اگه میخواین که این رو به شکل وکتوری نشته کنیم مثلا نشته کنیم که A کراس B مساوی میشه با قیمت ضرب قیمت B ضرب ساین تیتا و ضرب وکتور واحد یو سی اما وکتور واحدش که امو 60 ما به اون طرف که میره امو وکتور واحدش است. این میتونیم به شکل به شکل اسکالر نشته کنیم. یک از مقدارش هست و یک از جهتش است. اما میتونیم که به شکل کارتیزیان نشته کنیم. اصل ضرب چلیپا را کارتیزیان نشته کنیم میخوایم. در کارتیزیان یک چیزی که همیشه فکر دارم بگیریم که اگر ما یک محورات سه بوده داشته باشیم محور X محور Y و محور Z اگه اینجا را ما وکتور واحدش بگویم I این وکتور واحد بگویم J و این وکتور واحد بگویم K. به این شکل همیشه وقت ما گفتم که وقتی که از صحبت کارتیزیان میکنیم نمایش کارتیزیانی وکتورها را میکنیم باید از چی استفاده شود؟ I J K استفاده شود. در خاطر از این اول چی میکنیم ما میخوایم که در اینجا خود وکتورها را اصل ضربش پیدا کنیم یعنی I کراس I پیدا کنیم و دیگه I کراس J را پیدا کنیم و همچنان J کراس K را پیدا کنیم. به شکل این را میخوایم براتون حل کنیم و دیگه هم تو براتون میگیم. سعی کنید در اینجا که است I ضرب I است یعنی I وکتورش منطبق با I است یعنی فرمول استفاده کنیم. فرمولش رقم بوده A B ساین تیتا. A ما چیست؟ وکتور I است. وکتور قیمت چند است؟ یک. بیشتر میدونیم که یک ضرب
بی چند است؟ بی که است خودش ای آی است، ای که است اینی 20 و ای که است ای است. خواهی قیمت چند است؟ ضرب یک نشته میکنیم. بازم ساین تیتا ساین چند درجه بین محور آی و آی چند درجه قرار داره؟ 0 درجه میشه. است نشته میتونیم که 0 درجه به شکل. اگه اینجا بیره ضرب کنیم چند میشه؟ این میشه 0. یعنی اینجا گفتم میتونیم که وقتی زاویه 0 باشه بین دو وکتور، حاصل ضرب چلیپا چی میشه؟ حاصل ضرب چلیپا همیشه 0 میشه، یا کراس پروداکت مساوی به 0 میشه. وقتی که آی ضرب جی کنیم، یعنی وکتور آی به طرف چی بریم؟ به طرف جی بریم، یعنی به شکل انگشتای خود آی به طرف جی بریم، این انگشت 60 ماکسته به طرف چی میره؟ به طرف ک میره، یعنی آی ضرب جی مساوی میشه به ک. به شکل نشته کردن میتونیم وکتور آی ضرب جی مساوی میشه به ک. و همچنان اگر سرچپه کنیم جی کراس آی این مساوی میشه به منفی ک، به خاطر که اگه جی را ما طرف آی بریم به این شکل، اگه جی را طرف آی بریم ایره امروی 4 انگشت خود دوران بتیم، یعنی جی را به طرف آی دوران بتیم، انگشت 60 ما به طرف پایین محور چی میه؟ محور زید میه، منفی میشه، اینجا منفی است. و همچنان میتونیم که جی ضرب ک کنیم. جی ضرب ک ببینید که وقتی که جی را ما به طرف ک ببریم، یعنی جی را به طرف ک ببریم، انگشت امو 60 ما کست 60 ما به طرف چی میه؟ به طرف x میه، یعنی وقتی که جی را به طرف ک ببریم ما انگشت 60 ما به طرف مثبت x میه. خیلی جی ضرب ک چی میشه؟ آی میشه. نشته که میتونم جی ضرب ک مساوی به آی. همچنان معکوس از این است k وکتور ضرب j وکتور این مساوی میشه به منفی i. به این شکل میتونیم استفاده کنیم. و همچنان اگر دیگه‌اش هم میکنیم j کراس j این مساوی میشه به 0 و همچنان k کراس k این مساوی میشه به 0. به خاطر که در این فرمول ما ساین داریم، ساین زاویه 0 0 است بین محورات که 0 می باشه و در دات پروداکت کسی معکوس کراس پروداکت است. یک چیز دیگر براتون آسان نشون میدم که چطور میتونید کی رو پیدا کنین. اینجا اگه نشته میکنین آی نشته کنین به شکل آی، اینجا نشته کنین k و اینجا نشته کنین j. به شکل اگر شما فرض کنین کی رقم دوران کنین، این دوران هم میگه مثبت، و اگه این رقم دوران کنین این دوران بوین منفی. سعی کنین اگه شما آی ضرب j کنین، آی ضرب j این مساوی میشه به چی؟ مساوی میشه به k. به این شکل یعنی چی؟ علامش مثبت. شما میکنین که آی کراس j مساوی شد به k مثبت. اگه رقم بریم آی ضرب k نشته کنیم، آی ضرب k یعنی آی ضرب k کراس k چی میشه؟ ای جوابش میشه j. چه رقم علامش چی میشه؟ منفی. اگه این طرف حرکت کنیم منفی. نشته کردن میتونیم که i وکتور کراس k وکتور این مساوی میشه به منفی j وکتور. به این شکل میتونین اگه خودش ضرب خودش کنین او چی میشه؟ 0 میشه، یعنی i ضرب i مساوی به 0. به این شکل میتونین که از این طریقه آسان هم شما استفاده کنین و این پیدا کنین. این بود حاصل ضرب یونیت وکتورهای ما. حالا میخوایم به شکل اسکالاری همی خود a ضرب b رو پیدا کنیم. نشته میکنیم a وکتور ضرب b وکتور مساوی به چی میشه؟ شما میفهمین که ما وکتور a رو نشته کردن میتونیم به شکل کارتیزیان. چه رقم نشتهش میتونیم؟ نشته میکنیم که a وکتور مساوی میشه به شکل کارتیزیان ax i جمع ay j وکتور جمع az k وکتور. به این شکل ما میتونیم که وکتور a را به شکل کارتیزیان نمایش بدیم. این به شکل چی است؟ به شکل کارتیزیان. حالا میخوایم وکتور b را نشته کنیم. وکتور b ما مساوی میشه به شکل کارتیزیان bx i مثبت by j مثبت bz k. به این شکل میتونیم که ما این تا وکتور نشته کنیم. حالا این تا به شکل ضرب نشته میکنیم که a وکتور کراس b وکتور مساوی میشه به این نشته میکنیم که ax i مثبت ay j مثبت az k ضرب bx i
مثبت بی وای جی مثبت بی زید که به این شکل میتونیم که ضرب کنیم. حالا از ضرب چی استفاده میکنیم؟ ساده استفاده میکنیم. یعنی اول چی میکنیم؟ x ضرب کلیزی میکنیم به این شکل، این ضرب میکنیم، بعد از اون این دیگه زیر ضرب میکنیم و بعد از اون این ضرب میکنیم به این شکل، بعد از اون این امرایزی ضرب میکنیم، این امرایزی ضرب میکنیم و این امرایزی ضرب میکنیم به این شکل. بعدا این سومیش هم تو ضرب میکنیم، این امرایزی و همچنان این امرایزی به این شکل ضرب میکنیم، ضرب ساده واره. حالا این رقم ضرب میکنیم، این میتونیم به شکل آسان به شکل چی نوشته کنیم؟ به شکل ماتریکس نوشته کنیم. میخوایم که ما a ضرب b رو به شکل ماتریکس نوشته کنیم که برای ما آسان شه و ضربش این رقمی ضرب کم جنجال داره که هر کدام از زیر ضربازی کنیم. به شکل ماتریکس نوشته میکنیم، این رقم به شکل ماتریکس نوشته میشه که این نوشته میکنیم سطر اولش i وکتور j وکتور و k وکتور به شکل نوشته میکنیم و این ax ay و a z این نوشته میکنیم bx by و b z. یعنی یک ماتریکس چند است؟ 3 در 3 است. سطر اولش i j k یعنی وکتور واحد، سطر دومش که وکتور اولی یعنی ax ay و az و سطر سومش bx by و bz است. به خاطر حل از این ماتریکس 3 در 3 که ما چند طریقه داریم. یک طریقش ما براتون اینجا میگم که چی میکنیم. اول امی سطر اول یا ستون اول که چی قرار داره، می حرف یا عدد قرار داره، چی میکنیم؟ میره ما القا میکنیم به شکل، اینا ما چی میگیریم؟ اولش مثبت میگیریم به شکل، چیزی که در پایین از میه و چیزی که این طرف میه چی میکنیم؟ صرف نظر میکنیم. یعنی jk و x و ax و bx صرف نظر میکنیم. خیلی نوشته میکنیم که چی مونده اینجا ay bz az by مونده. چی میکنیم؟ دیترمینانتش پیدا میکنیم به شکل، این ضربه میکنیم و این ضربه ازی نوشته میکنیم ay bz باز منفی az by به این شکل این ما پیدا کنیم. دیترمینانت ضرب چی میکنیم؟ اینجا چی مونده؟ اینجا i مونده. نوشته میکنیم این ضرب i به این شکل وکتور i. باز دفعه دوم چی میکنیم؟ i خلاص شده که نوبت j شده. این دفعه نوبت j است. j را چی میکنیم؟ القا میکنیم j را یک مثبت بودی چی میگیریم؟ منفی به این شکل نوشته میکنیم اینجا منفی. اولش مثبت، دومش منفی. این مثبت این منفی. خیلی وقتی که آیا گرفتیم چی میشه؟ که از بین میره و همچنان آیا از بین میره به شکل و همچنان ای از بین میره. صرف چی میبانه؟ x b زید a زید bx میبانه. خیلی x ضرب b زید نوشته کردم میتونیم که ax b زید منفی a زید bx یعنی ای پتر فرعیش a زید bx منفی a زید bx به شکل شده. ضرب چی میکنیم؟ ضرب j وکتور j به شکل اینا ضرب کردیم. دیگه چی نوشته میکنیم؟ دیگه نوشته میکنیم این دفعه نوبت که است. نوشته میکنیم که را القا میکنیم که چی مون مثبت منفی این مثبت، یعنی نوشته میکنیم که مثبت نوشته کردیم. کدامش از بین میره؟ اینی از بین میره a زید b زید و همچنان i j چی میبونه؟ ax by میبونه. این ضرب میکنیم همچنان این ضرب میکنیم ax by نوشته میکنیم که ax by منفی ay bx به این شکل این شده که فرمول اصل ضرب وکتورها یعنی اصل ضرب کراس پرودکت به شکل کارتیزیانی. سابسکرایب کردن چنل هم از یادتان نره.